بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که در هر کجای این جهان پهناور که زندگی میکنید لحظات خوب و خوشی رو داشته باشید و ما رو هم از دعاهای خیرتون فراموش نفرمایید. در بحث سعادت و خوشبختی در جلسات گذشته مطالب زیادی رو خدمت شما عزیزان ارائه دادیم. بحثمون رو در واقع به این سمت و سو بردیم که سعادت و خوشبختی بستگی به نگرش انسان، بستگی به دیدگاه انسان و باورهای انسان داره. تنها به تنهایی پول نمیتونه سعادت و خوشبختی بیاره. پست و مقام و جایگاه اجتماعی و سیاسی نمیتونه برای انسان خوشبختی و سعادت بیاره، بلکه این نگرش انسان نسبت به جهان هستی، نسبت به خودش، نسبت به زندگی هست که میتونه انسان رو در واقع انسان احساس خوشبختی و سعادت بکنه یا احساس شقاوت و بدبختی بکنه. یکی از مهمترین مباحثی که در خوشبختی و سعادت انسان کمک میکنه بحث ایمان هست. ایمان به الله متعال، ایمان به اسمها و صفات الله متعال که ما در بخشی از اسما و صفات پروردگار در جلسات گذشته اشاره کردیم یا به صورت مفصل در موردشون صحبت کردیم و گفتیم دانستن اسما و صفات الله متعال و عمل کردن به مقتضای اسما و صفات پروردگار باعث سعادت و خوشبختی می شود. امروز در رابطه با موضوع در پناه پروردگار جبار با یکدیگر صحبت و گفتگو خواهیم کرد. اسم جبار معانی مختلفی دارد که ما به معانی اونها خواهیم پرداخت و اسم جبار یک بار در قرآن کریم اومده، اون هم در آیه 24 سوره مبارکه حشر، اون جایی که الله متعال می‌فرماید هو الله الذی لا اله الا هو. الله متعال اون ذاتی است که هیچ معبود به حقی به جز او وجود ندارد. الملك القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر. اون پروردگاری که پادشاه هست، پاک و بلند مرتبه هست، سلام هست، سلامتی، پروردگار صلح و دوستی و سلامتی و تندرستی است، پروردگاری که امن و امان رو برای انسان به ارمغان می آورد، پروردگاری که مهیمن هست بر هر اون چیزی که در دنیا وجود دارد و در هستی وجود دارد و خارج از هستی حتی هم وجود دارد. پروردگار بزش تسلط دارد. العزیز غالب هست. الجبار اون پروردگاری که جبار و متکبر هست. در رابطه با متکبر ما در جلسه گذشته صحبت کردیم. سبحان الله عما یشرکون، اون پروردگاری که این ویژگی ها و این صفاتی رو داره که ما ذکر کردیم، پاک هست از اون چیزهایی که این مشرکین بهش شرک میگیرن. کی هست که این صفات رو داشته باشه که شما در واقع با پروردگار شریک قرار میدید؟ آیا شما پروردگاری رو سراغ دارید که پادشاه مطلق باشد، پاک و بلند مرتبه باشد، عزیز و جبار و متکبر باشد؟ نه، چنین پروردگاری وجود ندارد. پس تنها او رو عبادت و پرستش بکنید. در آیه اول آیه و نخست آیه هم پروردگار به همین نکته اشاره دارد که هو الله الذی لا اله الا هو، هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد. چرا؟ برای اون که این صفات رو دارد، ملک و قدوس و سلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر. این صفات و این ویژگی ها رو دارد و کسی دیگر در روی زمین نیست که این صفات رو داشته باشد. پس تنها او رو پرستش و عبادت و بندگی بکنید. مهم این هست که در واقع کلمه جبار، اسم جبار پروردگار در این آیه کلام الله مجید وارد شده. پس یکی از اسمهای پروردگار جبار هست. جبار در لغت به 3 معنی می آید. معنی اولش به معنی جبران کردن هست.
جبار از جبر یجبرو به معنی جبران کردن هست. در حق پروردگار چگونه جبران میکند؟ ضعیف ها رو جبران میکند، فقیرها رو غنی میکند، به انسان ضعیف قدرت میدهد، انسان دل شکسته رو در واقع بهش نعمت میدهد و زندهش میکند. کسانی که دلهایشون به خاطر مسائل مختلف شکسته و دچار مشکل و گرفتاری هستند، گرفتاری هاشون رو برطرف میکند. انسانهای پریشان رو پروردگار بهشون اطمینان خاطر و بهشون آرامش عنایت میفرماید. و ما بارها گفتیم که الا بذکر الله تطمئن القلوب، اون چی که باعث آرامش خاطر می شود اون یاد پروردگار هست و این پروردگار هست که انسانهای شکسته رو جبران می کند. همچنین پروردگار هست که انسان وقتی کار خیری انجام می دهد اون رو جبران می کند. الحسنة بعشر امثالها، یک نیکی رو 10 برابر می کند. پس جبار به معنی جبران کننده، به معنی برطرف کننده غم و اندوه، به معنی اینکه شما وقتی کار نیک و خوبی رو انجام بدید پروردگار اون برای شما جبران میکند، ثواب به شما میده، پاداش دنیوی و پاداش اخروی به شما عنایت میکند. پس پروردگار به این معروف جبار هست، یعنی بسیار جبران کننده و بسیار برطرف کننده ضرر از انسانها و بسیار پروردگار دلهای شکسته رو التیام میبخشد. پس بدین معنی یکی از معانی جبار این است که پروردگار این گونه جبار هست، بدین معنا که وضعیت انسان رو اصلاح میکنه، از گرفتاری که دارد، از بیماری که دارد، از فقر و فلاکتی که دارد، از مشکلاتی که بهش رو آوردن پروردگار برطرفشون میکند و این به معنی یکی از معانی جبار و جبران کننده هست که پروردگار ذات لایزال الهی این گونه هست. و از همین روش هست که ما حدیثی در سنن ابو داوود اومده که علامه آلبانی رحمه الله هم اون رو صحیح دونسته، از ابن عباس رضی الله تعالی عنه که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میان 2 تا سجده اش، یعنی از سجده اول که بلند میشد و می نشست، در بین 2 تا سجده اول و دوم این دعا رو میخوند که اللهم اغفر لی وارحمنی واجبرنی واهدنی وعافنی وارزقنی. پروردگارا مرا مغفرت کن، پروردگارا به من رحم کن، واجبرنی، پروردگارا مشکلات مرا حل کن، جبران بکن، مشکلات مرا حل کن، گرفتاری های منو حل کن، از شدت ها و مشکلات و گرفتاری ها منو نجات بده. این واجبرنی که در این دعا اومده معنی و مفهومش همین هست که پروردگارا حال من رو اصلاح بکن، مشکلات من رو برطرف بکن، در قبال اعمالی که انجام میدم به من اجر و پاداش عنایت کن. اینجا اجبرنی به این معنی هست، وحدنی و عافنی ورزقنی، و هدایتم بکن و مرا عفو بکن، ورزقنی و به من رزق و روزی عنایت بکن. دعای بسیار زیبایی است که جا دارد تک تک ما این دعا رو حفظ بکنیم و بین 2 تا سجدهمون این دعا رو که سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست و رسول الله میخوندن بخونیم. اللهم اغفر لی وارحمنی واجبرنی واهدنی وعافنی وارزقنی. این دعا رو بخونیم. در این دعا در واقع رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دعا میکند که اوضاع و احوال اصلاح بشود. معنی دومی رو که جبار و جبر در واقع جبره دارد، اون پروردگاری است که طبق معنی دوم بر انسانهای جبار، بر انسانهای ظالم و ستمگر غلبه می کند و عظمت پروردگار بزرگتر از عظمت هر کسی است. به این معنی هم پروردگار ما جبار هست، همه چیز در قبضه قدرت اوست. یذل من یشاء و یعز من یشاء، هر کس را که بخواهد عزت میدهد و هر کس را که بخواهد ذلت میدهد. چه بسا انسانهای جبار، انسانهای طاغوت، انسانهای ستمگر و انسانهای ظالم رو که پروردگار در یک لحظه به زیر میکشد و نابودشون میکند و از بین میبرد. پس
یک جبار به معنی قهره هست، به معنی غالب بودن، چیره بودن، برتر بودن، و پروردگار به این معنی و مفهوم هم جبار هست، یعنی غالب و چیره و برتر هست. هیچ قدرتی رو در برابرش توانایی ایستادن نیست و هیچ انسانی رو در برابرش در واقع نمیتواند کاری انجام بدهد. فرعون و فرعونیان، کسانی که در روی زمین اومدند و جبار بودند و ستمگر بودند، چقدر زیاد بودند که امروز در میان ما نیستند. پس همه چیز تسلیم عظمت پروردگار هست در روی زمین و همه چیز تسلیم جبروت و عزت پروردگار هست و هیچ کس در برابر پروردگار توانای انجام هیچ کاری ندارد و این پروردگار هست که بر اساس حکمتش در روی زمین دنیا و جهان و هستی رو میچرخوند و به اون شکل و صورتی که خواسته باشد جلو میبرد بدون اینکه کسی بتواند در برابرش کاری انجام بدهد. اما این آزادی هایی رو که انسان در دنیا دارد خود پروردگار بهش داده، وگرنه در یک لحظه، در یک کن فیکون، در یک چشم به هم زدن پروردگار همه چیزو میتونه نابود بکنه و از بین ببره. پس معنی دوم جبار این هست که قاهر و غالب هست و کسی در برابر قدرت او، قدرت هیچ کس و هیچ چیزی به حساب نمی آید. وقتی چنین پروردگاری داریم جا داره به این پروردگار پناه ببریم، جا داره از این پروردگار کمک بخواهیم، جا دارد تکیه و توکل ما بر ذات این پروردگار باشد و در واقع در زندگیمون احساس قدرت بیشتر، احساس سعادت بیشتر و احساس خوشبختی بیشتری بکنیم. و معنی سوم جبار یا جبر یجبرو به معنی بالا بودن هست، بالا بودن مکانی، بالا بودن در واقع مکانتی، جایگاهی. و این هم در واقع درباره پروردگار صدق میکنه. پروردگار علو دارد، فی السما هست، در آسمان هست، اونطوری که در حدیث صحیح رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از یک کنیز پرسید که این الله، پرسید که الله متعال کجاست؟ اون کنیز گفت که فی السما، در آسمان هست. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به صاحب اون کنیز گفت که اطلقها فانها مؤمنه، این آزادش کن به خاطر اینکه این مؤمن هست، ایمان داره به علو پروردگار و به الله متعال ایمان دارد. و آیات و احادیثی که الله متعال الیه یصعد الکلم الطیب، سخنان خوب به سوی پروردگار بالا می روند. هنگامی که ما دعا می کنیم دستها را اینگونه به سوی پروردگار بلند می کنیم و دعا می کنیم، میگیم اللهم اغفر لنا وارحمنا و به این گونه دعا می کنیم، این خودش دلیل بر این هست که پروردگار بالاست. و آیات زیادی در این زمینه وجود دارند، احادیث زیادی وجود دارند. فطرت انسان این هست که وقتی که در واقع میخواد به سوی پروردگار اشاره بکند، اشاره میکند، میگوید پروردگاری وجود دارد، ربی وجود دارد در آسمان. در نتیجه پروردگار به این معنی هم جبار هست، یعنی علو دارد و با علوی که دارد بر همه جا مسلط هست. سخنان را میشنود، افعال را میبیند و حتی اون وسوسه هایی که در قلب انسان و دل انسان ایجاد میشود، اون وسوسه ها رو هم پروردگار میداند. و این در واقع این آیه کلام الهی که وارد شده به این معنی اشاره دارد که میفرماید ان فیها قوما جبارین، در این روستا قومی جبار وجود دارند، برتری طلب، قومی که در واقع دارند کارهای بزرگی رو انجام میدن و ستم میکنند و علو برتری دارند، اما برتری پروردگار بالاتر از همه این هاست. و به همین خاطر هست که وقتی کسی کاری انجام میدهد میگویند هذا عمل جبار، این عمل خیلی جبار، بزرگ و بلند مرتبه است. و عرب درباره نخل، درخت خرما میگند که هذه نخلة جباره، این نخلی است که بسیار بلند هست. پس یک معنی جبار این هست که در حق الله متعال هم این معنی هم صدق می کند، به این معنی که الله ذاتش بلند هست، در آسمان هست و ذاتش نسبت به همه چیز فوقیت و بالاتر دارد
و اراده پروردگار بالاتر از اراده هر کس و هر چیزی است و همچنین مشیت و خواست پروردگار بالاتر از خواست و مشیت هر کس و هر چیزی است و هیچ مشیتی نمیتواند در برابر مشیت پروردگار مقاومت بکند و بایستد. ولا معقب لحکمه ولا راد لقضائه. هیچ کس نمیتواند حکم پروردگار رو زیر سوال ببرد، هیچ کس نمیتواند فیصله پروردگار رو رد بکند و در واقع در برابر فیصله پروردگار بایستد و همه اینها از عظمت پروردگار، از جبروت پروردگار، از عزت و جلال پروردگار سرچشمه میگیرند. پس پروردگار به این معنی هم جبار هست که بلند مرتبه است، ارادهش بالاتر از همه اراده هاست، خواستش بالاتر از همه خواست هاست و هیچ کس توانایی مقاومت در برابر اون نداره. در این زمینه حدیثی است از عوف ابن مالک رضی الله تعالی عنه که ایشون میگوید که با رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شبی که پیامبر خدا مشغول نماز خواندن بود، من در کنار ایشون به نماز ایستادم. میگوید این راوی میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که رکوع کرد به اندازه خواندن سوره بقره رکوعش را طولانی کرد و در رکوعش این دعا رو میخوند که سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمه. پاک است اون پروردگاری که ذی الجبروت، صاحب جبروت هست، برتری، بالایی، قهر، غلبه، صاحب اینچه والملکوت و صاحب ملکوت هست، همه چیز رو در اختیار داره و کبریا و عظمت دارد. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در رکوعش این دعا رو تکرار میکرد. راوی میگوید به اندازه ای که انسان سوره مبارکه بقره رو تلاوت بکند، رسول الله میفرمود سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمه. این دعا رو تکرار میکرد و جا دارد که ما این دعا رو بخونیم و در زندگیمون تکرار بکنیم. پس ببینید در رابطه با جبار بودن پروردگار به معنی این هست که جبران میکند، مشکلات رو برطرف میکند، به معنی این هست که قاهر و غالب هست، به معنی این هست که علو مکانی دارد پروردگار و در آسمان هاست و هیچ اراده و قدرتی در برابر او نمیتواند بایستد. پس بر این پروردگار با این ویژگی ها که جبار هست به مفهوم واقعی کلمه تکیه بکنیم، توکل بکنیم که سعادت و خوشبختی به سراغ ما می آید. از اینکه ما را همراهی کردید از شما تشکر می کنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.